میخوام نحوه عملکرد خودم رو نقد کنم. چی کار میتونستم بکنم و در آینده چگونه باید عمل بکنم که مشکلات کمتری به وجود آید. با مشاهده وضعیت ظاهر کریم حد زده بودم که از لحاظ روحی و روانی و حتی مالی با مشکلاتی روبرویم. من با این گونه افراد مدارایی بیشتری به خرج میدم و رفتار مهربونتری دارم. شاید راه حل این باشه که از همون ابتدا با این گونه افراد هیچ گونه ارتباطی برقرار نکرد، تا امروز که من به گونه دیگه عمل کردم و خوشبختانه با مشکلی هم روبرو نشدم. آینده نشون خواهد داد که آیا کریم در من تغییراتی رو برخلاف انسانیت به وجود آورده و یا نه. کیف بزرگ کریم باعث شد که نتونه فرار کنه. در غیر این صورت من چی کار میتونستم بکنم؟ کریم با تمام تجربیات گذشتهش در استفاده از ضعف‌های موجود تصور نمی‌کرد که فردی هم مثل من وجود داره. همین اشتباه رو گرفتار کرد. البته در زندگی کریم مردم آزاری، انتقام جویی از اجتماع و افراد به حساب میاد. این یک عجز اجتماعیه و راه حل ساده‌ای هم براش نیست. البته اگه در مغازه در حالت باز قرار نداشت، کریم نمیتونست این واقعه رو به خیابون بکشه. اگر در زمان رسیدن پلیس کیف و هر دوی ما در مغازه بودیم، مطمئناً افسر پلیس میتونست برداشت صحیح‌تری از واقعه داشته باشه. انتظار من از پلیس به عنوان عامل امنیت و آرامش باعث گمراهی من شد و در شوک فرو رفتم. در غیر این صورت برای در جریان گذاشتن افسر پلیس به نحو دیگری عمل می کردم. من از خشم، خشونت و رفتار تند افسر پلیس متعجب شده بودم، بدون آنکه در آن زمان کوتاه متوجه بشم که این ناشی از احساس ناامنی خود اونه. در آینده تلاش خواهم کرد که ضعف‌های پلیس رو با آمادگی، آگاهی و با حضور بیشتر جبران کنم. اگر جوانی، تازه‌کاری و هیجان غیر معقول او رو در نظر گرفته بودم، این امکان وجود داشت که با یک توضیح کوتاه افسر پلیس را از سردرگمی در بیارم. کریم خلافکار با شناخت سیستم پیش دستی میکنه و با پلیس تماس میگیره. این شبیه اونه که دزد فریاد میزنه ای دزد ای دزد بگیریدش. تماس اول جریان رو به نفع او تغییر داد. برای افسر پلیس تنها چه کسی زنگ زده تعیین کننده بود. اگر من زودتر با پلیس تماس گرفته بودم، کل واقعه شکل دیگه‌ای به خودش میگرفت. من ناوارد و بی تجربه بودم، اما پلیس که شبانه روز با چنین وقایعی روبرویه، چرا به این سادگی باید گول بخوره؟ کریم با رفتار خودش هم ضعف‌های سیستم و همین که چگونه میشه از آنها استفاده کرد رو به ما آموزش داد. متاسفانه خلافکاران یک قدم حتی از پلیس جلوترن، اون هم در رابطه با موردی به این ابتدایی. اگر روزی ظاهر افراد رو معیار قضاوت خود قرار بدم، یعنی اصول و ارزش هامو زیر پا گذاشتم. اگر زیر فشار از حقم بگذرم، در برابر تعرض سرخم کردم. و اگر نسبت به رفتار غیر حرفه‌ای پلیس بی تفاوت بمونم، اعتمادم به نظام و عدالت از بین خواهد رفت. این تجربه هر چقدر ناخوشایند، هر تغییری را که در آینده در رفتار من به وجود بیاره، باورم به لزوم مشارکت و مداخله در اموری که پیرامون ما میگذرد رو بیشتر کرده. همونقدر که کریم و افسر پلیس در من تاثیر گذاشتن، عکس اونم صادقه. دموکراسی چیزی جز همین تأثیرات متقابل که محیطی را که در آن زندگی میکنیم شکل میده نیست.